سراغ فصل دوم هندسه. ببینید قسمت اولش در مورد ترسیم های هندسی هستش. ما باید دو تا مطلب بلد باشیم. یک، مجموع نقاطی که فاصله شون از یک نقطه‌ای مثل آ برابر مقدار ثابت آر رو دایره‌ای به مرکز آ و شعاع آر قرار دارن و مجموع نقاطی که فاصله شون از خط دی به فاصله آر هستش روی دو تا خط به موازات دی و در دو طرفش و به فاصله آر از این چی قرار دارن. حالا اگر توی سوالی بیشتر از یه ویژگی خاص باید ویژگی های قسمت رو جداگانه رسم کنیم، بعد نقاط اشتراکشون در صورت وجود جوابهای مسئله میشه. میگه خطی مانند دی در نظر بگیرید، تمام نقاطی که به فاصله 2 سانتی متر از خط دی هستن مشخص کنید. خب به فاصله 2 از خط دی هن دو خط به موازات دی و در دو طرفینش خط دی قرار دارن. میگه این نقاط چه شکلی یا شکل‌هایی را تشکیل میدن؟ دو خط موازی رو بچه‌ها چی تشکیل میدن. درست شد. بریم بعدی رو ببینیم. میگه فرض کنید نقطه آ به فاصله 4 سانتی متر از خط دی باشد. روش رسم هر یک از مثلث‌ها رو توضیح دهید. ببینید اولیه گفته که مثلث متساوی الساقین که آ یک رأس آن و قاعده آن بر خط دی باشد. بچه اگر این خط دی باشه و خدمتتون عرض کنم این نقطه آ که به فاصله 4 از این خط قرار داره، اگر ما بیایم به مرکز B، به مرکز آ و شعاعی بزرگتر از 4 یک دایره رسم کنیم، این دایره خط دی رو در نقاط B و C قطع میکنه. اون مثلث AB متساوی الساقینه. چرا؟ چون AB و AC شعاع دایره است و با هم برابرن. میگه مثلث متساوی الساقینی که آ رأسش قاعده‌اش رو خط دی باشه، طول ساقش چند باشه بچه‌ها؟ 6 باشه. خب این خط دی و اینم نقطه آ که به فاصله در واقع 4 از خط دی قرار داره. حالا اگر بخواین ساقتون 6 باشه، باید به مرکز آ و شعاع 6 چی بچه‌ها؟ یک دایره رسم کنید. این در B و C خط دی رو قطع میکنه، پس حتما AB و AC برابر چیه؟ 6 هستش. بعدی میگه مثلث متساوی الساقین آ که یک رأس آن، آ یک رأس آن و قاعده آن بر خط دی منطبق باشد، مساحت آن 8 سانتی متر باشد. بچه‌ها مساحتمون در واقع ببینید، من اگر این مثلث متساوی الساقین رو براتون بکشم خدمتتون عرض کنم که خب این در واقع ارتفاع مثلثه که 4. وقتی شما میاد یک دایره رسم میکنید، خب در واقع طول ساق‌ها که برابره و این میشه قاعده شما. اگر من با مساحت 8 این قاعده رو به دست بیارم، میشه 1/2 این قاعدهمون ضرب در چی؟ ارتفاعمون که 4. پس قاعدهمون بچه‌ها برابر چند میشه؟ برابر 4 میشه. خب قاعده اگر برابر 4 بشه، یعنی از پای ارتفاع تا این ساق 2، اینم که 4 هستش. اگر ما فیثاغورس بزنیم طول این ساقه به دست میاد، یعنی 4 به توان 2 به علاوه 2 به توان 2 میشه چی بچه‌ها؟ B2. از اینجا B2 میشه 20. پس B میشه چند بچه‌ها؟ رادیکال 20. پس اگر دایره به مرکز آ و شعاع رادیکال 20 رسم کنیم، مثلث متساوی الساقینی که ایجاد میشه حتما مساحتش برابر چنده؟ 8 هستش. بریم سوال بعدی رو ببینیم. میگه نقاط آ و ب به فاصله 5 سانتی متر از هم را در نظر بگیرید. این الان آ و ب که فاصله شون چنده بچه‌ها؟ 5. میگه به مرکز آ و شعاع 4 یک کمان رسم کنید. مرکز آ شعاع 4 یه همچین دایره‌ای رسم میکنم و سپس به مرکز B و شعاع 3 کمانی دیگر رسم کنید. خب من اگر بیام به مرکز B و شعاع 3 کمانی دیگر رسم کنم، مثلا یه همچین چیزی میشه. میگه تا کمان‌ها هم دیگر رو در نقاط X و Y قطع کنن، این X و اینم Y. میگه اندازه اضلاع مثلث‌های AXB و AYB را مشخص کنید. بچه‌ها ببینید اینجا که در واقع شعاعمون 4 بوده، این اندازه 4. اینجا که این شعاعمون چی بوده؟ 3 بوده، این اندازه چنده؟ 3. و به همین ترتیب اینجا هم همین اتفاق برامون میفته، اینجا 3 و اینجا 4. واضح است این ابعاد در واقع توی قضیه فیثاغورس هم صدق میکنه. پس این مثلثی که تشکیل شده در واقع مثلث قائم
زاویه هست با اضلاع 3 4 و 5. درست شد. بعدی رو ببینیم. میگه توضیح دهید چگونه میتوانید مثلثی به طول ضلع‌های 4 5 7 رسم کنید. خب کافی اول یک پاره خط مثل B3 به طول 7 رسم کنم، به مرکز B و شعاع 5 یک دایره رسم کنیم، به مرکز C و شعاع 4 یک دایره دیگه رسم کنیم. نقاط تلاقی رو اگر به B و C وصل کنیم در واقع اون مثلثی که مد نظر ماست به دست میاد. یعنی اینجا 5 اینجا 4 و این قاعده هم 7. هر دو تا مثلث هم بچه‌ها هم نهشتن، یعنی هیچ فرقی با هم دیگه ندارن. بریم بعدی. میگه با توجه به دو پاره خط داده شده AB و CD به سوالات پاسخ دهید. نقطه بیابید که از نقطه AB به یک فاصله باشد و از دو نقطه C و D نیز به یک فاصله باشد و آن را O بنامید. بچه‌ها نقاطی که از AB به یک فاصله روی عمود منصف پاره خط AB اند و نقاطی هم که از خدمتتون عرض کنم B و C به یک فاصله روی عمود منصف پاره خط چی هم بچه‌ها B3 قرار دارن. حالا از ما خواسته این نقطه رو چی او بذاری، پس این میشه حتما چی او. درست شد. در قسمت بعدی ببینیم چی پرسیده. میگه اگر نقطه او روی عمود منصف پاره خط B3 باشد و G دایره‌ای به مرکز او و به شعاع OB باشد، رأس‌های چارضلعی ABCD نسبت به دایره G چه وضعیتی دارن؟ چرا؟ بچه‌ها ببینید میگه اگر شما یه دایره خدمتتون عرض کنم به مرکز او و شعاع خدمتتون عرض کنم OA رسم کنید چه اتفاقی میفته؟ ببینید این OA فاصلش از B، A، V و C برابره. پس این دایره حتما از این 4 تا نقطه چی میگذره. درست شد؟ چه وضعیتی دارن؟ روی چی بچه‌ها؟ این دایره قرار دارن. سوال بعدی رو ببینید. میگه مثلثی دلخواه رسم کنید آن را ABC بنامید. خب من یک مثلث دلخواه رسم میکنم، اسمش رو میذارم ABC. درست شد. میگه عمود منصف های دو ضلع مثلث را رسم کنید. این عمود منصف، این هم عمود منصف و نقطه برخوردشون رو O بذارید. میگه به مرکز O و شعاع OA یک دایره رسم کنید. نقاط B و C نسبت به این دایره چه وضعیتی دارن؟ چرا؟ بچه‌ها ببینید وقتی که این OA روی عمود منصف AC است، پس فاصله‌اش تا A و C با هم برابره. چون روی عمود منصف AB است، پس فاصله‌اش تا AB هم برابره. پس معلومه نقاط ABC بچه‌ها فاصله یکسانی از O دارن. پس اگر دایره‌ای به مرکز O و شعاع OA رسم کنید حتما از نقاط B و C هم میگذره، یعنی روی دایره قرار دارن. پس این مطالبی بود